نکته دوم برمیگردیم سر استارتینگ اسلاید والوا. اینا باید همه فری باشه. اینا رو چک میکنیم. اگه اوکی بود برمیگردیم میریم جای دیگه. این قسمت فیلتر رو چک میکنین، سیلند پیستون این داخل رو چک میکنین. اگر این فری بود آخرین مرحله میرسیم اینجا. با احتیاط کنترل والو باز میکنین و سیلند پیستون داخل اینو چک میکنین که فری باشه. و همینطور ممکنه مشکل از مستر والو ما باشه، پیستونش گیر کرده باشه. این نکاتی است که برای موتور اسکایل زمانی که استارت نمیخوره شما میتونید چک کنید. عمدتاً 90% موارد برمیگرده به همین قسمت ها. حالا قسمت های دیگه ریورسینگ و اینا دیگه داستان جداگانه خودشو داره که این قسمت ها برمیگرده. حالا نگاه میکنید ببینید رینگش داخلش گیر کرده باشه نگرده باشه، اینا برمیگرده به قسمت ریورسینگ موتور. مشکل استارت عمدتاً این هاست که عرض کردم خدمت شما. و یه نکته دیگه این که چک بکنید که فیول رگ شما ممکنه یکی دو تاش گیر کرده باشه. این فیول رگ‌ها رو چک کنید که همشون فری باشه.